با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشین. خیلی ممنون بابت تماس‌ها و پیام‌های خیلی خوبتون و کامنت‌های پر از مهرتون. واقعا ممنونم و امیدوارم که شما هم که این همه برای بنده آرزوی سلامتی می‌کنید، خودتون هم صحیح و سالم باشید و بنده هم از همینجا برای همه شما عزیزان آرزوی سلامتی دارم، چرا که سلامتی بهترین نعمتیه که روی دنیا میتونیم داشته باشیم و انسان موقعی که درد داره متوجه میشه که چقدر سخته، متاسفانه، و خیلی وقتا دیر شده دیگه. خب در ادامه برنامه‌های زنگ سلامت در این برنامه میخوام برای شما از یه سری تکنیک‌های خیلی ساده و خیلی مؤثر ماساژ برای شما حرف بزنم و نشون بدم. دلیلی هم که بنده این برنامه را در این مرحله در واقع تقریبا بعد چند سال نشون میدم اینه که ترجیح میدادم شما اول تمرین ها رو یاد بگیرین، تمرین ها رو انجام بدین، چرا که اثرات تمرین درمانی خیلی بهتر از تکنیک های دیگه فیزیوتراپی هست. ولی خب ماساژ هم خیلی تکنیک های خوبی هستن و خیلی مؤثر هستن. اطلاع دارین که ماساژ درمانی یکی از درس‌های خیلی مهمه رشته فیزیوتراپی در دانشگاه هست و وقتی که به طور پروفشنال انجام بشه میتونه تأثیرات خیلی بسزایی داشته باشه. به طور مثال در دانشگاهی که ما درس خوندیم در آمستردام 2 ترم کامل ما درس ماساژ را داشتیم که شامل انواع تکنیک ها میشد و همه رو همکلاسی ها مرتب تمرین میکردیم که یه وقت آسیب به بیمار نرسونیم. خوشبختانه ماساژ یکی از تکنیک هایی هست که آسیب به اون صورتی به بیمار وارد نمیکنه مگه اینکه توسط یک شخص واقعا ناشی انجام بشه و اون موقع میتونه آسیب هایی به دیسک و مفاصل ما وارد بکنه. ولی خب همونجوری که همه میدونیم ماساژ از سالهای خیلی قدیم، هزاران سال پیش از کشورهای مختلف بگیریم که وجود داشته و الان هم وجود داره و کلا بدون تقسیم میشه. یکی ماساژ هایی که برای ریلکس کردن و آرامش عمومی استفاده میشه که خیلی هم خوب هستن، ولی ماساژ دیگه ماساژ درمانی هست که از تخصصهای همکاران فیزیوتراپیست هست و در دانشگاه فیزیوتراپی تدریس میشه و واقعا برای بهبودی خیلی از بیماری های دستگاه اسکلت میتونه مؤثر باشه و معمولا بیماری هایی که ماساژ میتونه برای آنها مؤثر باشه کوفتگی و خشکی مایچه هست، التهاب تاندون ها، التهاب بورسا که یک کیسه مایعی هست در خیلی از جاهای بدن مثل روی شونه، دوربر زانو و ران، جاهایی که تاندون از روی استخوان رد میشه کیسه ای هست که اینها میتونه التهاب کنن. ماساژ برای اونها خوبه و برای کمردردها خیلی خوبه. حتی برای مینیسک زانو که اینجا قرار داره میتونیم ماساژ انجام بدیم که فریکشن میگن، که بنده یه سری از اینا که سالم هستن و در واقع به عنوان سلف ریلیزینگ تکنیک از اونها نام برده میشه رو برای شما نشون میدم. برای این کارم میتونیم به طور خیلی راحت و با خیال آسوده اینا رو روی خودتون انجام بدین، ولی وقتی یکی دیگه میخواد برای شما انجام میده توصیه میکنم انجام ندین، چرا که یکی دیگه نمیتونه حس کنه که چقدر فشار به کمر شما به عنوان مثال وارد میکنه، چون کارش نیست، تخصصش نیست. ماساژ به طور ظاهر خیلی ساده دیده میشه، ولی گفتم اگه یک نفر غیر متخصص انجام بده میتونه آسیب هایی هم به شما وارد بکنه. خب برای اینکه وقت برنامه رو نگیرم و برای تمام بدن نقاط مختلفی که میتونه مؤثر واقع بشه رو برای شما نشون میدم و یک سری جاهایی هم نقاط مختلفی در بدن داریم که از اونها به عنوان تریگر پوینت یاد میشه که ما هیچ حالا یک برنامه مختص اونها خواهم گذاشت. در جاهای مختلف بدن یک سری نقاط خاصی داریم که در واقع وقتی که در حالت عادی اونها رو حس نمی کنیم، ولی وقتی که مایچه دچار کوفتگی و خستگی میشه یا آسیب میبینه و بیمار میشه این نقاط حساس اکتیو میشن، فعال میشن و تمام استرس و کوفتگی بافت در اون جمع میشه که سایر بافت‌های مایچه بتونن به کارشون ادامه بدن.
با اون مثال در کمردردها میبینیم که در این دوتا بغل کمر این دوتا نقطه خیلی دردناک میشن و معمولا فشار دادن اونها هم درد داره که بایستی اونها را شما نگران دردش نباشین. اگه پیش همکاران فیزیوتراپیست میرین همه اینا رو میشناسن و برای شما انجام میدن. و خوبی که این کار داره یا این متد درمانی داره اینه که وقتی که با تکنیک های ماساژ، تریگر پوینت، پرشر پوینت و اینا کار میکنی، اون بافت آماده میشه برای تمرینات. این خوبی تکنیک های دستی یا منوال تکنیک هست. البته منوال تراپی یا منوال تکنیک ها خیلی وسیع تر از ماساژ هستن که با اون مثال میتونیم از تراکشن نام ببریم که این انگشت رو میگیری و میکشی نگه میداری. این باعث میشه که فشار روی این غضروفی که بین انگشتان و مفصل جمع شده را ما پایین بیاریم و اینو میتونیم برای ستون فقرات، برای گردن، برای زانو، برای همه جای بدن همکاران انجام میدن. تخصص فیزیوتراپیه که در برنامه مختلف یه سری کلیپ های مختلف برای شما نشون دادم و در آینده هم به اونا خواهیم پرداخت. خب پس امروز میریم یه سری تکنیک های خیلی ساده و مفید و مؤثر رو برای شما نشون میدم که امیدوارم هم لذت ببرین و هم باعث بشه که دردتون تا حد امکان پایین بیاد. برای این کار یه سری جاها فقط از دستان خودتون استفاده میکنید، یک سری مواقع هم از یه سری وسایل خیلی ساده مثل یک توپ تنیس خیلی مفید میتونه باشه یا یک سری توپ‌های مختلف دیگه داریم و یک سری وسایل دیگه هم هست که به عنوان مثال اینجور دستگاه‌ها و وسیله‌های کوچک که میتونه کمک بکنه و همکاران یه جاهای استفاده میکنن. در یه سری از مواقع دیگه ببینید برای ماساژ الان من حتما خودتونم بگردیم تو اینترنت این ورور میبینید که برفرض با یه میله استفاده میکنه ماساژ میده. با خیلی خلاقیت و نوآوری میتونید شما رو بدن خودتون کار بکنید که این خشکی و تنشن و استرس و کوفتگی بافت بیاریم پایین که بنده هم امروز از یک وسیله دیگه هم استفاده میکنم که حتما مؤثر خواهد بود. خب برای شروع میریم از کف پا شروع میکنیم و میایم به پنجه دستم خاتمه میدیم. برای کف پا از یه تنیس بال میتونید خیلی تکنیک‌های خیلی خوبی رو استفاده بکنید. میدونیم که کف پا یک سری تاندونی داریم که از اینجا میاد به اینجا، پلانتر فاشیاتیس میگن و خود خار پاشنه ماساژ میتونه خیلی مفید باشه براش. تاندونی که اینجا هست میتونه آسیب ببینه و همچنین هر نقطه از کف پا به یک ارگانی از بدن وصله که به همین خاطر تکنیک ماساژی خیلی میتونن مفید باشن. خب بالو میذارین زیر کف پاتون و خیلی راحت اولش یواش شروع میکنید، فشار زیاد ندین، خیلی نرم برین جلو و بیاین عقب و خیلی راحت میتونین جاهای مختلف پا ببرین. بعد از 4-5 دقیقه دیگه فشار زیاد میکنید، نگه میدارین توی یک جایی، فشار میدین یه 3-4 دقیقه همون قسمتی که درد میکنه، مخصوصا این کف پا که خیلی همیشه خشکی و تندرنس داره، خیلی میتونه مؤثر باشه. بعد میرین جلو و همینجوری میتونید برای پای دیگه و حتی نوک انگشتانتون هم خوب فشار بدین. اگه یه بال اینجوری داشتیم باز یه مزایای دیگه ای داره برای کف پا که این خیلی دیگه با اون چیزهای تیزی که داره یکم حس بهتری هم داره. معمولا هم دستگاهی که ماساژ میدین هرچی یکم سفت‌تر باشن بهترن و ماساژ هم بینندگان باعث یکم هم فشار اندازه باشه، فشار خیلی سطحی اون دیگه ماساژ پوست و ایناست، به بافتای عمقی نمیرسه. به همین خاطر نگران اون دردش نباشین، در واقع اون درد میاد بیرون که بافت آماده میشه برای بهبودی، مواد زائد رو میاره بیرون، خون رسانی زیاد میشه و تحریکات عصبی انجام میشه و خیلی مزایای خوبی داره که البته اصل ماساژ باعث توسط همکاران فیزیوتراپیست انجام بشه که خیلی با تکنیک‌های خاص اینا رو انجام میدیم که بافت کاملا راحت میشه که همزمان اون ماساژ فیزیوتراپی که ماساژ درمانی هست با ده‌ها تکنیک تراکشن و کشش‌های مختلف و گلایدینگ و که مفصل مثلا حرکت میدیم و اینا و تراکشن که اشاره کردم میکس میشه که اثرات خیلی زیادی داره. در ادامه میتونید در این حالت نشسته بشینید و پاتون رو بندازین رو پای دیگه و با دستاتون ماساژ بدین.
خیلی راحت ببینید این دوتا انگشت رو بذارین روی همدیگه، فشار بدین و نگه دارین. همین الان من قشنگ تندرنس اونجا حس میکنم. باز میرین یکم جلوتر فشار میدین، نگه میدارید. بعد میاین این بغلا رو فشار میدین، نگه میدارین. یک جاهای دیگه میتونید مثلا انگشتا رو بکشید که این تاندون کش بیاد و بعد با این انگشت دیگه‌تون، معمولا انگشتم اینجوری نگیرید که درد میکنه، اینجوری باعث بگیرین. البته فشار زیاد نیارین به انگشتاتون، اگه خسته شد اینو ول کنید با انگشت دیگه انجام بدین. ولی خیلی مؤثره برای تمام آسیب‌های کف پا، حتی آسیبی هم که نداشته باشین باز حس خیلی خوبی داره. بعد میتونید اینو از این ور بکشید، این وسط انگشتاتون رو تا اینجا را ماساژ بدین. قشنگ این الان مایچ‌های بین اینا، چون رو پاها همش راه میریم و فشار بهش میاد، خیلی خستگی و کوفتگی زیاد داره. این سر انگشت بزرگو هم فقط اون وسط رو بگیرین، فشار بدین و 1-2 دقیقه این قسمت رو ماساژ بدین. برای سردرد خوبه، برای استرس خیلی خوبه، خیلی تاثیرات خیلی خوبی داره. که پس ببینید یکی جاهای مختلف پا را همینجوری با دستاتون خیلی راحت در این حالت نشسته میتونید انجام بدین، یا اگه خواستین دراز میتونین بکشید و پاتون اینجوری بذارید و در این حالت تکیه دادیم به دیوار و خیلی راحت ببینید آدم میتونه کف پاشو 20 دقیقه حتی به این خوبی ماساژ بده که خیلی تأثیرات زیادی داره. باز همون حالت دیگر رو میکشید، تمام این تاندونه اینجا ریلیز میشه، با انگشتاتون خیلی یواش اینجا را کار میکنید. اگه یک وسیله اینجوری داشتین میتونید اینو بگیرید، قشنگ فشار بدین، نگه دارین یه هر جایی 1-2 دقیقه، یکم بچرخونید، بعد برین قسمت بعدی، بعد بیان قسمت بعدی. همینجوری میتونید یه چند دقیقه اینو به این خوبی ماساژ بدین. باز بکشین انگشتا رو، این قسمت وسط رو ماساژ بدین، بعد بیاین تا قسمت پاشنه. بعد میاین این تاندون آکیلو ببینید همینجا این دوتا انگشت رو میگیرید و با دستاتون خیلی راحت فشار میدین و ماساژ میدین. این برای دونده ها خوبه، برای 10 آسیب و بیماری تاندون و مچ پا خوبه این. و وقتی هم که یک جای آسیب دارید، فقط مثلا اینجاتون درد میکنه، همین یه نقطه رو ماساژ ندین، تمام این منطقه رو ماساژ بدین که تاثیرات. ببین باز دوتا انگشت اینجوری میذارید. بعد یه جای دیگه که خیلی خوبه، پاتون اینجوری انداختین رو هم، این قسمت بغل استخون رو همینجوری راحت بیاین تا بالا. این بغل چون استخون و مایشه به هم میچسبن خیلی حساسه، و یا اون ورشو که شین ماسل هست، در واقع دوتا دستاتون اینجوری انگشتاتون رو بذارید و خیلی راحت این مسیر رو بریم بالا و بیاین پایین. و یا ساق پاتون رو اینجوری میگیرید، ببینید خیلی راحت، به این راحتی میتونید تمام اینا رو ماساژ بدین شما، که خیلی تاثیرات خیلی خوبی داره. برای کشکک زانو قبلا هم نشون دادم که برای بیماری آرتروز خوبه، برای دونده ها که این تاندون اینجا آسیب میبینه خیلی خوبه. ببینید این کشکک زانویه، انگشتتون اینجوری میذارین دو تا رو هم دیگه و اینجوری فریکشن میگیم ما، خیلی تاثیرات خیلی خوبی داره. حتی با یه فشار خیلی کم الان من حس میکنم، فشارم زیاد لازم نداره و خسته نمیشید. و همینطور بالای تاندون دیگه هست، انگشتاتون رو بذارین رو هم دیگه و فریکشن انجام بدین به همین خوبی. اینو میتونه هر کدوم 5-6 دقیقه انجام بدین. بغل این کشکک زانوتون رو اینجوری دستاتون رو بذارید انجام بدین و الی آخر مایچه خود رانتون رو میتونه اینجوری بگیرید انجام بدین که اینا بر مبنای آسیب‌های مختلف میتونه خیلی تاثیرات خوبی داشته باشه. خب اینجا ببینید یک گلدون ساخت کشور عزیزمان و هموطنان عزیز اصفهانی است که نقش و نگار خوبی هم داره. با همچین چیزهایی شما میتونید خیلی به خودتون و بیماریتون کمک میکنید. به عنوان مثال البته توپ تنیس هم خیلی خوبه، منتها توپ چون یکم نرمه و برای قسمت باسن و کمر نیرو بهش وارد میشه، خم میشه، شاید این همچین وسیله بهتر باشه. به عنوان مثال شما رو کمر میخوابید و اینو اینجوری میگیرید، ببینید اینو میارید این قسمت
کمرتون میذارید و خود وزن بدن شما کافیه تا این آرامش بده. یا یکم میرین بالاتر، روی استخون نذارید، فقط روی مایچه فیله خودتون حس میکنید که روی استخون هست یا نیست. روی مایچه فیله میذارید، یکم بعد پاتون رو میچرخونید به این ور اون ور. این حتی برای فاست جوینت ها خوبه که اونا ریلیز میکنه و میتونید یکم بریم پایین. بعد رد میکنید اون ور مایچه اونوری را، باز الان من گذاشتم فیله سمت راست و قشنگ ببینید. یک کم حتی میتونید کمر رو ببرین چپ و راست و تکونای خیلی نرمی بدیم بهش. تمام خشکی اونجا رو باز 1.5 سانت میبریم بالا، همونجا نگه میدارید. قشنگ اینم استفاده میکنیم برای استفاده از دست. با توپ هم میشه همین کارو کرد، ولی خب یکم فشارش کمتره. بالا میگیرید، اینجا میذارید زیر همون قسمت مایچه کمر و قشنگ کمرتون یکم بالا پایین و چپ راست. من یک تکنیک خیلی دیگه که خوبه، ماساژ همراه با حرکته که اینو گذاشتین اینجا، بعد این پاتو میندازین رو پای دیگه، یک کمی برین چپ، یک کم میارین راست، که خیلی تکنیکای ریلیفینگ و ریلیزینگ خوبی هم و شما حس میکنید. و همینو تا جایی که دستتون میرسه، ببینید من چقدر آوردم بالا، میذارین و دوباره رو همون فیله انجام میدین و میریم به جلو. برای قسمت شکم باز نشون بدم یه سری تکنیک خیلی خوب. ببینید این مایچه شکم از اینجا دنده ها شروع میشن که مثل یک ال شیپ هفت میره به پایین. شما از همینجا اینجا رو شروع میکنید. این نقطه خیلی حائز اهمیته، همیشه معمولا استرس داره، مرکز چاکراهای بدن هست و مرکز انرژی بدن هست. همینجا رو 2 تا انگشت رو بذارید، یکم فشار بدین و شل کنید. بذارید فشار بدید، معمولا هم اولش یکم درد داره. بعد 2 تا انگشت رو قشنگ میذارید این لبه دنده هاتون و یواش یواش فشار میدین و میریم پایین. فشار ببینید قشنگ فشار می. خیلی همیشه اینجا چون جاهایی که مایچه به استخون وصل میشه یا چند تا تاندون روی هم رد میشن، مثل پشت زانو اینا، خیلی حائز اهمیته که میتونه ریلیف خیلی خوبی باشه. و اینو بالم که از همینجا ادامه میدین تا میریم به جایی که دستتون میاد روی باسن. الان این بالو میذاریم به این ور، قشنگ میاین روی این هیپ ابداکتورا، بعد میخوابیم به بغل، بعد یواش اینجوری رول میدین که خیلی تکنیک خوبیه. میتونین بچرخونین، میتونین بالا برین، چپ برین، پایین بیاین و قشنگ اون فشار رو حس میکنید و خشکی و کوفتگی که میاد بیرون از بدنتون. و الی آخر میتونید تا این بغل پا ران یک بافتی هست به اسم آی تی باند که یک لیگامنتیه، میتونید اینجوری بذارید و باز یکم بالا برید، پایین بیاین، چپ راست و باز یکم بیاین جلوتر، همون کارو بکنید. خب در یه سری موارد میتونیم از همچین وسایلی استفاده بکنیم که فوم رول میگن. تو باشگاه ها میتونید وقتی بعد ورزش مثلا خیلی کمک میکنه. برای مثال برای باز همون پاتون برفرض اینجوری میخوابین روش و میایم بالا و پایین، خیلی راحت تمام این خشکی اینجا رو میاره بیرون. البته بگم این هیچ کدوم از اینا مثل تکنیکایی که همکاران فیزیوتراپیست انجام میدن نمیشه. و یا همینو زیر کمر میتونیم بذاریم که خیلی تکنیک خوبیه. قشنگ زیر کمر میذارید و روش حالا راه میرید، قشنگ میایم پایین و میرین یواش یواش میرین به بالا. خیلی تکنیکای خوبیه که میتونه کمک زیادی بکنه. قشنگ تا جای شونه هاتون میایین، یه پاپی اگه تو ستون فقرات باشه میاره بیرون و تأثیرات خیلی خوبی داره که مدل‌های مختلفی هست. برای قسمت شونه معمولا بهتره به یک دیواری جای تکیه بدین. برفرض اینو میذاریم دوباره پشت کمر و دیگه در این حالت باز میریم بالا، قشنگ تا پشت گردن میتونیم بریم. حتی این قسمت‌های گردن هم با چرخوندن سر به چپ و راست خیلی راحت میتونید ماساژ بدین. باز بیارین قسمت شونه، یا میتونید از خود بال استفاده بکنین دوباره که خیلی تکنیک خوبیه. اینو میذارید اینجا برفرض تاندون التهاب
روتیتور کاف دارید، اینو میذارید اینجا قشنگ تکه میدین و ریلیز میکنید. خیلی کمک های زیادی میکنه و انقدر نتایج خوبی داره که شما لذت میبرید و نتیجهش رو میبینید. برای پشت شونه ببینید قشنگ بالو گذاشتم اونجا، قشنگ کنترل دارین، میرین هر جا که درد داره اونجا یه چند دقیقه ماساژ میدین، بعد میاین قشنگ پشت گردن اون مایچه بغل ستون فقرات میذارید، یواش تکون میدید. بعد این قسمت استخوان سر که به مایچه وصل میشه همیشه پر خشکیه برای آسیب های ناشی از کامپیوتر غیره. میتونید اینجا باز فشار بدین کنار دیوار و بعد طرف دیگر رو. یه چند تا تکنیک هم که با دست میتونید انجام بدید برای پشت سر، از اینجا نشون میدم. دستاتون رو میذارید اینجا و خیلی قشنگ ببینید استخوان سر اینجا تموم میشه، مایچه هم به اینجا تاندونا وصل میشن. انگشتا رو اینجوری بذارید و خیلی راحت بچرخونید، اینجوری فشار بدید نگه دارید. بعد نیم سانت برین داخل، باز بچرخونید نگه دارید و برین تا وسط. هر کدوم از اینا 5-6 دقیقه میتونید انجام بدین. برای مفصل TMG که دستاتون رو اینجا میذارید و مفصل فک و خیلی نقاط خاصی هستن که آرامش زیادی بهتون میدن. میرین قسمت شقیقه رو با انگشتاتون 3-4 تا انگشت اینجوری بذارید و تا جایی که میتونید فشار یکم زیاد بدین و نگه دارید. حتی پیشونیتون رو میتونید این تکنیک انجام بدین. خیلی حتی ابروها رو میتونید اینجوری بگیرید و بیاین. خیلی استرس دارن همه اینا و الی آخر. برای دستا برفرض کارپل تونل دارید، فریکشن انجام میدین. این دست رو اینجوری گذاشتین و با انگشت دیگه‌تون ببینید انگشت اینجوری نباشه درد میکنه، این حالت فریکشن انجام میدین که خیلی خوبه. تراکشن انگشتا رو گفتم خدمتتون و الی آخر. میاین این قسمت رو ببینید، این تنیس البو خیلی همیشه آسیب داره مخصوصا با خاطر کامپیوتر. اینو اینجوری بگیرید، فشار بدین، نگه دارید و یا همینجا انگشتون بذارین روش فشار بدین و خیلی نرم اینجا حرکت بدین. ببینید پس تمام قسمت بدن رو ما با دست و یا با 1-2 تا وسیله خیلی ساده مثل یک تنیس بال یا یک فوم رول میتونیم ماساژ بدیم و تأثیرات خیلی بسزایی داره بینندگان عزیز. مخصوصا بعد 5-6 جلسه اینا رو انجام دادن تمام اون خشکی و آسیب اومده بیرون و شما اون موقع میتونید تمرین ها رو اضافه بدین و در واقع این تکنیک های ریلیزینگ و ماساژ با تمرین ها در کنار هم باید انجام بده. برای تمرین هم که اگه هر قسمتی از بدن رو درد میکنه ما تمرین های خاص اون داریم در وبسایت های آرشیو ما، برین اونا رو ببینید، اینا رو با هم دیگه انجام بدین. باور کنید 80-90% بیماری هاتون رو با این تکنیک ها و تمرین ها شما خوب کردین. حتی در کمردردهای شدید که هفته پیش راجع به دیسک صحبت می‌کردیم، شما با این تکنیک هایی که این 2 تا فیله ببینید، اینجا هم نشون بدم، این 2 تا فیله، این استخوان وسطی که دست میزنی مشخصه، بالو اینجا میذاری، بعد اینجا میذاری، بعد اینجا میذاری و همین مسیر رو دوباره میای پایین. باز این قسمت رو میذاری، اینجا میذاری، اینجا میذاری و همین مسیر رو میای پایین و از این بغل ببینید همین بالو بذارید اینجا رو نشان فشار بدین دقیقاً روی اون تریگر پوینت شما الان. یا اگه همچی دستگاهی داشتید، یک وسیله هر چیزی میتونید پیدا بکنید، اینو بیا الان من قشنگ روی همون تریگر پوینت گذاشتم، انقدر دردای شما را کم میکنه که باورتون نمیشه. خب امیدوارم که این برنامه هم مورد استفاده شما قرار گرفته باشه. اولش مواظب خودتون باشین، آسیب به خودتون وارد نکنید، اینا همه سیف هم، ولی بازم احتیاط همیشه شرط عقله. امیدوارم که روز ایام به کام باشه و با این تکنیک ها و تمرین های مختلف مربوطه بتونید بدنی سالم و تندرست داشته باشین. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش، خدا نگهدار.